بسیار زیاد خوش آمدید به تلویزیون فردا، بسیار زیاد خوش آمدید بعد از سفرهای ملبورن. تشکر عزیز فنجان. اول از همه سلام خدمت خودت و همچنین تشکر از تلویزیون فردا که آمدن پوشش دارن تیم فوتبال گان یونایتد که در طلب است. دیگه اولا تورنمنتی که در ملبورن داشتیم امسال بسیار واقعا کیفیتش بالا بود. خواهی جای خوشی است که هر سال کیفیت تورنمنت هم بالا میره و افغانایی که مقیم استرالیا هست از سر تا سر مسئله جمع میشه و اونجا برای از این پروگرام ورزشی اونجا بسیار یک پروگرام های خوب دارن که میتونه یک گردهمایی بسیار خوب باشه. محمد جان، همه بسیار موضوع جالب شد امسال که در تیم های ادلید، دو تا تیم ادلید آمدن به مسابقه به فاینال. میشه تر از این کم بیشتر بگویم؟ واقعا هم جای خوشیسته برای هر دو تیم ادلید که امسال آمدن در فاینال. خب جای تعجب هم نبود. خب ما از اینجا که حرکت کرده بودیم طرف ملبورن، تصمیم همی بود که واقعا حتما باید در جمع چهار تیم حتما باید باشیم و فاینال هم باید کوشش کنیم که بریم. و وقتی در فاینال هم که رسیدیم، خب معلومه خب ما تیم از تیم میوان که دیگه تیم ادلاید است هم دیگر میشناسیم، رفیق دوست هست و واقعا بازی بسیار جذاب، خوب، با کیفیت بالا بود که متاسفانه خوش شانس نبودیم و در فاینال دیگه بازی رو لوس کردیم. خب بازم جای خوشی است که حداقل ما در فاینال رسیدیم. بازم ادلید برد بالاخره، خود از جای خوشی است. شما کدام تیم ها رو بردین در کل؟ خب ما در گروپ که بود که تیمای یک تیم از سیدنی بود به نام طلا بود بخیالم و تیم افغانیوس بود که بسیار یک تیم خوب و قوی است که واقعا این سالا خیلی خوب بازی میکنن و یک تیم فیفا بویز بود که تیم بسیار خوب و تاکتیکیسته. خواهی ما از گروپ خود سر گروپ آمدیم بالا و در بازی یک اشترام فکر کنم در تیم قیوم پاپا خوردیم که وار آوت کردیم. باز در بین چهار تیم که امید خوردیم که بسیار یک از تیمای خوب است، شاید خود تناگاهی داشته باشن، نگه وارم در پینالتی بردیم. خود در فینال هم که میوان بازی کردیم که میوان هم خود تنمیشن تیم بسیار خوب است. بازی بسیار خوب بود، تقریبا بگم برابر بود، ولی خب دیگه ما چانس نداشتیم دیگه. باز در فینال بازی باید دادیم. مسابقه فینال معمولا در سر چانس است، کسی که چانس زیادتر داشته باشه او میبره. خب دیگه سر چانس هم است، یکی سر کم اشتباه کردن هم است. هر کس اشتباه، هر تیم که اشتباهی کمتر کنه خب مسلما خوش شانس است، یا بگم که چانسش بیشتر میشه. خب دیگه ما حتما چانس ها را از دست دادیم بخاطر رمز لوس کردیم و بازم از اینجا برای تیم میوان تبریک میگم. واقعا جای خوشی، بازم جای خوشی است که حداقل ادلاید برد. یک جان تشکر محمد جان، ان شاء الله که موفق باشید. تشکر. بسم الله الرحمن الرحیم. من سید مرتضی موسوی نژاد از کاپتان تیم گان یونایتد ادلاید هستم. مرتضی جان، چطور بود مسابقات ملبورن به عنوان کاپتان؟ برای ما تو بگو زیادتر چطور بود مسابقاتان؟ بسیار تورنمنت دلچسب و بسیار گرم و صمیمی بود. تیما از هر جای که آمده بودن بسیار تیمای خوب، بچهای بازیکنای خیلی خوب و هر سال ده سال تورنمنت افغانی. سالای پیش که ما رفتیم امسال خیلی بهتر از سالای قبل بود و سال ده سال که است تیما و بچه ها فوتبالیست ها بهتر و بهتر میشه. خودت به عنوان کپتان تیم چی وظیفه داری که در تیم باید چیکار بکنیم؟ باید وظیفه ما از کپتانی باید بچه ها را همیشه روحیه بدم، در زمین که استیم تشویق کنیم بچه ها را دیگه و از لحاظ مثلا اگه داریم
باخت میدیم، اگه 1-0 یا 2-0 داریم باخت میدیم، باید کوشش کنم بچه ها روحیه بدم که بچه ها بیشتر محنت، بیشتر زحمت بکشه سر خود و بیشتر برای تیم زحمت بکشه. بازم تبریک باشه بسیار زیاد مرتضی جان. یک کمی بیشتر در رابطه با کپ بگو، کدام کپ هسته و بالاخره از کجا آمده؟ این کپ که میبینین از همین تورنمنت افغانی ها که سالانه میشه، هر سال آخر سال در دوربر کریسمس میشه و این تیم دوم همین کپ افغانی هسته، تورنمنت افغانی ها که ما دوم آمدیم در فینال باخت دادیم، این کپ فینال است. یک جان تشکر مرتضی جان. تشکر شما. منیجر اند کوچ گان یونایتد سوکر کلب است. سید رحیم شاه جان، بر ما در رابطه با مسابقاتان در ملبورن بگوین که ما شنیدم که دو تیم ادلید بالاخره آمدن به فینال و یکی اول شد یکی دوم. بر ما کمی بیشتر بگوین که از کجا شروع شد و بالاخره چه رقم ختم شد. ولی رقم بود یک تورنمنت بسیار خوب تورنمنت بود در ملبورن بود امسال. داخل سال که مثل همیشه هر سال میشه، پارسال اینجا بود، امسال هم در ملبورن بود. 16 تیم بود در این تورنمنت. دو تیم از ادلاید بود، 6 تیم هم از ملبورن بود، 2 تیم از بریزبن بود، 2 تیم هم از سیدنی بود، 1 تیم هم از داروین بود، 1 تیم هم از شربتن. دیگه 4 گروه بودیم، در 4 گروه تیم ها تقسیم بود. در گروه اول ما بودیم، در گروه دوی میوان بود دیگه، که از 2 تیم ادلاید. دیگه این نیم سال که برادر از اینام از یک طرف شروع کرد، از گروه دو ما هم از گروه یک شروع کردیم، همینطور رفتیم تا که بخیر در فینال در آمدیم. در فینال چطور بود؟ بالاخره مردم چی میگفتن که دو تیم از ادلاید آمده در فینال؟ والا اون روز که روز سیمی فینال کرد، دو تیم ادلاید سیمی فینال بازی کرد، ما با امید ملبورن بازی کردیم، میوان هم با پرت بازی کرد. دیگه خیلی جالب بود که هر دو تیم هم فینال رسید. باز مردم امیر میگفتم ماشاءالله که کبا بگیرین برین در ادلاید فینال بازی کنیم. خیلی یعنی ما میگفت که علی فینال هر چی که ما باختیم خیره، میوان مسد فرق نداره بخشید، ما مهم اینه که ادلاید ببرن بس. ما از طرف مردم ادلاید شما تشکر میکنیم که بالاخره آوردین کپ و برای ما بسیار ارزش داره کپ آوردن به ادلاید و یکی ورزشکارای ما قهرمان باشه برای ما واقعا ارزش داره. خب از نوعیت مسابقات برای ما بگوین، چطور بود کیفیت مسابقات؟ خوش بودین شما در کل؟ والا کیفیت مسابقات خیلی امسال از پارسال کده خیلی سخت بود. یعنی ما آفرین میگم که بچای ادلاید، یعنی خیلی خیلی ما میگم آفرین، خیلی زحمت هم کشیده بود. البته چی بچای میوان بود، چی گان یونایتد بود، ما تر چی میگم که وقتی ما بخشی از تورنمنت تیاری میکردیم، درجه حرارت ادلاید 3 ماه پیش 42 بود، 45 بود که ما نمیرفتیم در بیچ، اینا ترینینگ میدادیم. اینا آفرین، اینا خیلی زحمت کشیده بود که اینا آقادشت که هر دو تیم فینال بیاید. اینا هر دو تیم خیلی زحمت کشیده بودیم سال که باید بیاریم، چرا که 4 سال پشت به پشت ما در فینال بیمیدیم ادلاید. دیگه تیم ما که هست اون هر سال خودت خبریم، 3 سال که جور شده، 3 سال سیم فینال بایی میده، تیم میوانم فینال بایی میده. بخشه ما یک چلنج بود که باید ایکا با این دو فیدلایت بیاریم و که آلی آوردیم از گیری ما. دیگه الا انشالله دوزار پنجتنی پاک خدا دیگه از گیری ما برده نمیتنه، دیگه نه ملبور برده میتنه، نه بریزبن برده میتنه، نه سیدنی، نه پرت. همیشه دی کپ دی ادلاید است دیگه، انشالله که همیشه باشد. بیا پناه با خودم هم دعا میکنیم که انشالله بمانه. خب بر ما از در رابطه به تیم امسال بگو که بالاخره در جام هم بازی میکنین، در تورنمنت اینجا هستین یا خیر؟ بله حالا ما تیاری داریم، بچه ها رو میبینیم ماشالله خیلی. حالا سه تیم ها دیگه که امسال یک تورنمنت یک کوپا کپ است، تاریخ 1 مارچ رو میشه که البته بخشی از طرف فدرشن که ما را دعوت داده از تیم افغانی، از تیم افغانی یک ماهیم دیگه انشالله امید هستم که ایران بخیر فینال بازی کنیم. دیگه بازی های لیک هم که شروع میشه در 8 اپریل شروع میشه که اونو بخیر سر ساوت استرالیا دیگه اون تیم ممیره بازی نه.
بسیار خوب. تیم گن یونایتد اینجا یک تیم گراس روت داشت یا بچه‌ای که از 10 سال پایین بودن، اما تیمتون هنوز هست یا هنوز نیست؟ نه انفورچلی از این خاطر او سیکشن ما کنسل کردیم، از این خاطر که وقتی بود کپتن پارسال اینجا کوچ بود، دیگه امسال اونا را کلب بالا خواست، حالا اونا کوچینگ میکنه در کلب کارنشین، کلب بالای خیلی ده خود سعود استرالی، خیلی کلبای اول گفته میشه، ده اونجی رفته ده زیری عبدالصالح تریننگ میده، دیگه چند بچه که اینجا بود اونجا رفته با اونا، دیگه ما اگه اینجا ما بود مثلا خیلی سخت بود که 4 سال 5 سال اونا طال بکشه تا که بالا بره، مگر اونجا این نیم سال اگه بازی کنه سال دیگه خیلی بالا میره، دیگه همزو خاطر کپتن اونجا رفت، من بچه ها را اونجا رای کردیم کدام زنا، اما بچه ها که اینجا تریننگ میکرد ال دکوریشن کلب تریننگ میکنه، چرا که چیز زیاده اونجا، این کامیات زیاده در برج اینجا کده، اینجا مو مچلک بازی میکنه، اونا فردیشن بازی میکنه، بچه ها که در فردیشن بره بس میره در اشتید، از اشتید میره در تیم استرالیا دیگه، دیگه اونجا خیلی چیز است. خب پس در کل تیم شما امسال انشالله آماده به مسابقات هست و کپ اول و دوم را هم انشالله باید نمیدین دیگه دوباره؟ انشالله که ما پوری میدیم، هم تیم از خودی هم تیم میوان که همیشه میره در تیم تورنمنت افغانیا، انشالله کوشش میکنیم که دیگه انمی کپ انمی دیدلایت بمانه، مثل که فهیم جان یادته که دو تی وقتی میوان بود یک تیم بود دیدلایت پیش که از گان جور شونه، ما 4 سال چمپیون پشت تا پشت ماندیم، دیگه از او پس که دو تیم شدیم 4 سال پشت تا پشت فاینل وای دادیم، دیگه حالا ما پر امیدیم که ما بچه‌ها را جور کردیم، ترینینگ دادیم، خیلی زحمت هم کشیدیم بالا بچه‌ها، چی ما چی استاد شاه حسین، دیگه خیلی پر امیدیم از این بچه‌ها که کب همیشه دیدلایت ها کب یابانی. خب بیا موفق باشی آقا صاحب، ان شاء الله که موفقیت بیشتر شما را در اینجا ببینیم. زنده باش. یک آخری تشکر همیشه از تی وی فردا که همیشه ما را سپورت میکنه، زنده باد تی وی فردا.